بینندگان عزیز سلام، دوباره خوش آمدید به یک دیگر از ویدیوهای چنل دایجورنال. قسمی که شما بیا سلامت پیش بیا، البته اسد را ما کامرمند گرفته و با خود ما امیر خم صحبت میکنم. دیگر دیم قد اسد این میره خم آقل داغل گشتم بریم. قسمی که در ویدیو قبلی شما دیدین ما رفته بودیم، میخواستم بریم در اورزگان. امیر خم بیا اسد، بیا که اینجا پول چیو بیا سه بسیار خوب پول است. ایره ما بعد از مدت های پول چیو میبینم. دیگه دوستای عزیز، قسمی که در ویدیو قبلی دیدین ما میخواستیم بریم طرف اورزگان، ولی متاسفانه در اونجا در بازار شیرداخ که رفتیم رسیدیم، باز گفتن که مسیر رای شیرداخ هست کاملا طالبا هست، به او خاطر را مسعود بود نتونستیم بریم. و از مالستان باز از مو شیرداغ دوباره برگشت خوردیم، میخواستیم بریم طرف جواری که باز مسیر را یکم ذره خراب هم بود، چون در رفت در آمد ما یکم ذره چی بود، دو خیلی خراب بود، به اون خاطر دیگه از اینجا طرف مالستان هم بسیار نزدیک میشدیم، میخواستیم طرف مالستان بریم. حالا ما آمدیم، البته همی خود شیرداغ هم جز مالستان میشه، باز حالا آدم این مسیر خود مرکز مالستان هستیم، طرف مرکز مانیم دیگه، به خاطر آمدیم اینجا یک توقف کردیم. قسم هم که میبینید آبام خیلی زیاد است، اینجا یک دونه پول چیو بیم است، آب خیلی زیاد داره و همچنان در یه پشت سر که میبینید مردم گندم زیاد کشت کردن. البته چند روز پیش ما رفته بودیم در منطقه پاتو بودیم، در آقل اولگک، باز اونجا همراه یه آقای سرایی صحبت میکنم. آقای سرایی خوب همین صحبت ها روی موضوع کرونا پیش آمد، باز در مورد از این خود بحرانی که کرونا با وجود خواهد آورد صحبت کردیم، و یک از مسئله هایش که بسیار یک نکته خوب اشاره کرد در این مسئله گندم بود. مسئله گفت که مردم ما در این سر روز تاکی میتونه باید گندم کشت کنه، به اون خاطر چون یک نوع بحران با وجود میاره که تمام دنیا را در بر میگیره، به اون خاطر تمام دنیا با مشکل مواد غذایی مواجه میشه. دیگه بازو توضیح میکرد، میگفت که شما تشویق کنید مردم را که بیشتر گندم کشت کنه، به خاطر که احتمالا ویروس کرونا به این زودی خلاص نمیشه، خیلی دیر دوام میشه و تمام دنیا یعنی در حال قرنطینه با وجود داره، کلان کسب کار خواه است، به اون خاطر مردم نمیتونه خوب منبع اقتصادی خود خلاصا را بندازه. به اون خاطر تا میتونین، من تصمیم میکنم برای شما تا میتونین گندم کشت کنید، به خاطر که در آینده ممکن 100% به درد شما بخوره و خدای نکرده اگر یک روز به یک کمبود مواد غذایی مواجه شویم، خوب است که از این نقطه از این مشکلات جلوگیری کنیم. دیگه حالا میمونیم طرف مرکز مالستان، ناوقت هم شده، دیگه احتمالا ویدیو شات های بعدی ویدیو را فردا بگیریم، امروز شد این شد نگه نشد فردا میگنیم. دیگه ویدیو تا آخر بیننده باشید. البته دوستای عزیز یک نکته دیگر هم مد نظر داشته باشید، مد نظر که برایتان بگویم، ما تصمیم داریم تمام نقاط هزاراجا رو بگردیم، هزارستان رو بگردیم، تمام جاهایی که مردم هزارها زندگی میکنه، و با اول لحاظ پاتو رو گشتیم، جاوری رو یک نقطه شد، البته دامرده رو گشتیم، باز از اون طرف آمدیم طرف اینال، در اول مالستان قرار داریم، البته از طرف به گفته اسد شمال میشه، کدام طرف میشه، این طرف جنوب میشه، تو از این طرف شروع کردیم منطقه شیرداغ. خب میخواستیم اورزگان بریم، اورزگان هم نشد. حالا می نخم تمام نقاط برای فعلا در قدم اول می خواهیم ولایت غزیر بگردیم، بعد از بقیه ولایت ها. و شما بیننده های عزیز از هر نقطه افغانستان که هستین برای ما در بخش کامنت نوشته کنید که ما از فرانه جای هستیم، و هر نقطه ای که امون زادگاه ایتان جای خوب، جای دیدنی یا هر چیزی خلاصه داره برای ما در کامنت نوشته کنید، ما 100% اونجا میریم، از اینجا برای شما ویدیو تهیه میکنیم. ادامه ویدیو را حتما بیننده باشید، چینل هم سبسکرایب کنید. Thank you.
هم به کار خوبه. از اینجا موتر پنچرگیری کردیم، سر کوتل بود، در پای کوتل آمدیم، باز موتر پنچر شدی. نامازم رو نمفهم چی رکم، از راه بسیار زیاد خراب هم بود. باز دگ منطقه آمدیم، رسیدیم در اونجا. باز نشابنین خوب بدل گیدم، نشابنین پنچر شد، تایر گیدم خودی چی بود نیم پنچر شد. باز البته در خانه رفتیم در اونجا، یک موبایل از اونها را نفرم اونجا بود، یک موتر تونیست داشت، باز موبایل از اونها را گرفتم. اگر خب از ما با سیمکارت روشن هم داریم، سیمکارت سالات هم داریم، متاسفانه اشکل ماش اینجا آتان نمیدیم، فقط اینجا امتین دانتان میدیم. باز با خاطر موبایل زیر گرفتم، یک از دستای ماست به نام مومنه سروری هست. باز با زنگ دادیم، گفتیم ما میاییم اون طرف های شما دیگه. باز فقط یک بخاطر از زنگ زدن یعنی یک دقیقه صحبت نکردم دیگه. آنه اون پیسه کردین خودم یک جایی گرفت. باز بعد از او آمدیم یک نفر دیگر رو پیدا کردیم، از یک چایر استرامنی نه البته چایر تبدیل کردیم. چایر البته هر دوشی یک شماره بود، با یک اندازه هم و نیوکنی نیش هم تقریبا با یک اندازه بود. باز به او خاطر یک نیم صد روپه او رو بالی دادیم، خلاصه یک سری سختی ها رو سپری کردیم. حالا خیلی نوات شب هم شده، دقیقا طرف شنده ارسوانی مالستان رو هستیم دیگه. همیتا سرگ را مستقیم گرفتم بیرم که ببینم در کجا برابر بشیم دیگه. اصد هم از بس کسا دیمگی منه. اصد کجایی؟ سلام علیکم دوستای عزیز. سلام علیکم. اصد بخیر زال رفته هم اصد امروز زال رفته دیگه. این خدایی از صبح که حرکت کدیم دیگه، این حال شو بشنه کلن در گشت بودیم. موتر هم دیگه از این موتر های خونگستاس خانی از این موتر آباد که تا این جرار رو من رسانده دیگه. حالا بریم شو هم بریم در خانه از این مهنه سروری از اینا. باز شو اونی میشنیم سوار هم آشنده مالستان. اول مالستان از طرف جاوه میگه اول مالستان نمیشه. خب شب میرم در اونجا میشینیم. باز سبار بخیر دوباره یک سرازم بسیار زد خراب شده اونجا، یک اما مامان و پیدا بیتنیم یا نتیم میکنیم. باز سبا بخیر و رسالی مالسان نمیگردیم و ویدیو تهیه میکنیم. دوستان عزیز، این شب را سپری کردیم در رسالی مالسان. حالا میخواستیم تمام رسالی مالسان رو بگردیم قریه به قریه، ولی شرایطی که دیدیم واقعا شرایط بسیار زد خراب است. یعنی واقعا چی رقم بگیم که بخی بسیار سخت بود برای ما که در این شرایط در عصر کرونا بگردیم در قریه به قریه، در هر پیش هر نفر که ماریم بگیم که همراه ما صحبت کنید در مورد همه رسم رواج های زندگی مردم مالستان، که مردم مالستان چگونه رسم رواج داره در بخش عروسی، در بخش مهمانی و در بخش فاتحه‌گری و حالا در هر بخشش مثلا انواع غذاهایش. خب هیچ کس حاضر نمیشه همراه ما صحبت کنه، بخیر از ما فرار میکنه. اول دلیلش اینه که به خاطر ویروس کرونا حراس داره، ترس میخوره. و دلیل دوم این که بعضی هاشون یک وقت کنار رسید میکنیم در مقابلشان یک نوع بخی استرس پیدا میکنه، زیر تاثیر میره، یا یک تعدادشان میگه ما گپ زدن بلد نیستیم. به اون خاطر نشد که ما از قریه به قریه بگردیم و در کل از تمام رسم رواج های مردم مالستان ویدیو تهیه کنیم. به اون خاطر دیگه خواستیم از مالستان بریم پس برای طرف جاوری، نشد اینجا. اینجا را هم البته اکثری هماهنگی کردیم در صورت که وضعیت کند را آرام شد بزر دوباره در مالستان برگردیم و مستندسازی کنیم و از تمام رسم رواج های مردم میشن. حالا در این قسمی که میبینین مالستان هم اگاب بسیار زیاد داره، از اینجا که پرسان کردیم مالستان همه تمام آبهایش از اینجا سرچشمه میگره و میره طرف جاوری، از طرف سنگ ماشه مره، طرف سنگ ماشه بعد طرف پایین مره دیگه. مالستان هم بر فعلا هم با اینکه یک جای بسیار سرسبز است، ولی درخت ها هنوز میت خشک است و برگ نکرده، از زمین هم هنوز علف ها سویه نکرده، بور نشده، سبز نشده. به اون خاطر دیگه ایت جای خوب نیست که ما میگشتیم، از جای تاریخی شویده میگرفتیم. به اون خاطر حالا دوباره میریم طرف جاوری دیگه. واقعا از مالستان ناکام برآمدیم، همچنان از ارزگان هم ناکام برآمدیم و تنها چیزی که تانستیم در شیرداغ یک ویدیو بسیار مختصر، یک ویدیو بسیار ناچیز تهیه کنیم دیگه. امیدوار هستم شرایط هر چیز زودتر آرام شود، بعد از دوباره
با فعالیت های خواست بکنیم. دیگه با بابت ازی که ویدیوهای ما خیلی زیاد کم کاستی دارم، من معذرت میخوام بخاطر که چند وقت شرایط بسیار زیاد خراب است. دیگه تشکر از اینکه تا این لحظه با ما بودین. یادتون داره ویدیو رو لایک کنید، همچنین چنل سابسکرایب کنید. واسه یک نکته دیگر هم برای شما بگویم که از هر نقطه‌ای که شما هستین برای ما در بخش کامنت نوشته کنید، ما حتما در اون منطقه شما در زادگاه شما میریم از ویدیو تهیه میکنیم. اگر بتونید در هر منطقه ای که شما هستین در اونجا بتونید برای ما هماهنگی کنید تا کار ما کنید آسان تر شود، که ما بتونیم از امو قریه از امو منطقه از رسم رواجهشان ویدیو تهیه کنیم، کلیپ تهیه کنیم. خیلی زیاد شما سپاسگزار میشیم. دیگه تا ویدیوی بعدی را خدا نگهدارتان.